من یهو بعضیا رو میبینم یه چیزی که اصلا مربوطه به سوداگریه رو میبرن تو سرمایه‌گذاری کوتاه مدت یا برعکس. بازار کریپتو باز به چه شکله؟ بازار جهانی به چه شکله؟ اونجا سرمایه‌گذاری معنی نداره. خب برای همینه از نگاه یک سوداگر حباب معنی نداره. ببین این که من میام میگم طلای جهانی رو بیایم ازش بیرون، بعد همه میگن یه بالا دیگه میزنیم، میگن با به من چه، من اونو نمیگیرم. خب سلام مجدد خدمت همگی. بریم سراغ موضوعمون امروزمون اینه: ترید، سرمایه گذاری کوتاه مدت، سرمایه گذاری بلند مدت. اینا چی هن؟ چون کلماتشو میگن استفاده میکنن، بعضا هم فکر میکنن اینا مربوط به مدت ترید، یک زمان یک ترید و معامله است، در صورتی که اصلا اینجوری نیست. اصلا فرق داره همه چیش، ابزارش، نمیدونم روشش، نگاهش، هدفش، اینا همه فرق داره. بریم ببینیم چیه. چرا شناختش مهمه؟ به خاطر اینکه وقتی من بفهمم قرار مثلا سرمایه گذاریم کوتاه مدت چیه، بعد میفهمم کدوم ابزارا اصلا مال این کاره، نگاهش چیه، چجوری تحلیلش کنم، اینا مشخص میشه. نه اینکه من یهو بعضیا رو میبینم یه چیزی که اصلا مربوطه به سوداگریه رو میبرن تو سرمایه گذاری کوتاه مدت یا برعکس. با دیدگاه ترید یه چیزی رو گرفته، بعد حالا چون میخواد استاپ بخوره من دیگه اینو هولدش میکنم، نگرش میدارم، میره تو اون ور. از اینجوری نیست. این مهمه، مرز ما رو تعیین میکنه، خیلی مهمه. اول از همه چیزی که گفتم رو بدونیم، اینا اصلا ربطی به مدت زمان نگهداری نداره، به زمان نیست، به تایم فریم نیست. فکر نکنید تایم فریم ببرید بالا میشه سرمایه گذاری، نه. هر کدومشون استفاده خاصی دارن. اول از همه ترید یا سوداگری یا اسپکیولیشن، بچه این چیزی هم که دارم میگم فقط هم مربوط به کار ما نیست، هر جای دیگه قابل تعمیمه. سوداگری، اسپکیولیشن، ترید هدفش ایجاد جریان درآمده، یک درآمدی رو ایجاد میکنه. درسته؟ هدف سرمایه گذاری برای این چیه؟ برای اینه که سرمایه‌ای که موجوده توسعه‌اش بدم. این فرق داره. درسته؟ پس سوداگری جریان ایجاد میکنه. خب سرمایه گذاری حالا چه بلند مدت چه کوتاه مدت میخواد اون سرمایه‌ای که هست، پولی که هست رو توسعه بده، جریان درآمد ایجاد نمیکنه. خب اصلا اساساً درآمد ایجاد نمیکنه، حداقل تو اون پروسه‌ای که ما چیز داریم. در اصل روزی هم که درآمد ایجاد میکنه اون درآمد نیست، اون داره هزینه هاشو تازه برمیگردونه. خب که وقتی از اون بیشتر بشه میگن این بیزینس به سود نشست، در اصل اون درآمد نیست. اینو حواسمون باشه. ولی شما وقتی سوداگری میکنی یا معامله انجام میدی، اون پولی که مازاده اون دیگه سودته، اون درآمده اون لحظه. یه چیز دیگه ای که در مورد تفاوت اینا فعلا بگم تا بریم ریز بشیم روش. بچه جنس حرکاتی که اینا میگیرن فرق داره، نگاهشون هم به بازار فرق داره. یعنی یک مثلا شما داو جونز و شاخص داو جونز جلوی یه سوداگر بذاری یه جور میبینه، جلوی یک سرمایه گذار بذاری یه جور میبینه. اوکی. این که من بدونم هر کدوم از اینا قراره هدفش چی باشه و برای چیه، بازارش هم حتی تعیین میکنه جدا از ابزارش. ابزار یعنی چی؟ هم ابزارهای تحلیلی، هم مشتقات، هم امکانات. جدا از بحث تحلیل که ابزارهای تحلیلی، قوانین تحلیلی عوض میشه، ببین مثلا لیوریج یه ابزاره دیگه، اهرم یه ابزاره، نمیدونم بروکر یک بالاخره امکانه، مشتقات داریم، آتی داریم، نمیدونم CFD شو داریم، در صورتی که کش و اثباتش هم داریم. پس بازارش هم تعیین میکنه. از چه جهت؟ مثال من وقتی بدونم هدف سوداگری چیه، شاید بگم آقا مثلا بازار بورس ایران اصلا به درد سوداگری نمیخوره. خب شاید حتی به درد سرمایه گذاری بلند مدت هم نخوره، به درد سرمایه گذاری کوتاه مدت مثلا میخوره. مثال دارم میگم. بازار کریپتو باز به چه شکله؟ بازار جهانی به چه شکله؟ اونجا سرمایه گذاری معنی نداره. خب پس بازارمونم تعیین میکنه و اینکه در هر بازاری باید چی کار کرد و چی کار میشه کرد. چون میگم کسی جلوی شما رو نگرفته، شما میتونی بری توی بازار، مثلا مثال دارم میگم، یه بازاری که درست نیست به زور ترید کنی، کسی جلوی تو نمیگیره که. غلطه، اصلا بیس مشکل داره، بعد به گیر و گور میخوری، آخرش هم میگی این کار مشکل داره. صرافی‌ها هم اینو نمیگن، خداشونه کلی کارمزد و حجم معاملات و اینها. خب بریم سراغ دونه دونه اینا، ببینیم اینا چیه. درسته؟
اول از همه بریم سراغ ترید که ترید چی هست. هدف ترید چیه؟ گرفتن هیجان خرد جمعی. درسته؟ نه واقعیت. هیجان و سوگیری خرد جمعی. برای همینه از نگاه یک سوداگر حباب معنی نداره. ارزش بازاری از ارزش دفتری بالاتر یا پایینتر معنی نداره. اصلا اینها بودن با این دیدگاه که در اقتصاد یه سری داریم که میگن قیمت همون قیمت بازاره، در صورتی که یه سری دیگه میگن نه، قیمت بازار میتونه با قیمت واقعی فاصله داشته باشه. درسته؟ پس ترید هدفش گرفتن هیجانات خرد جمعیه، نه واقعیت. ابزارش چیه؟ خود خرد جمعی با واریانس هایی که ازش میگیره. ببین این ریشه است، این منبع اصلیه. شما حالا هرچی الگو و اندیکاتور و هرچی میگیری خیلی سرشون میخواد همینو تشخیص بده اگه درست باشه. خب پس ابزار اصلی ما در بحث ترید و سوداگری میشه خود خرد جمعی و واریانس هایی که ازش به وجود میاد. پس واقعیت گفتیم مهم نیست، معنی نداره. هر آن چیزی که هست واقعیت در نگاه ترید. اینجاست که هیجان خبر مهمه، مثلا نه خود خبر. شاید یه خبری بیاد مثبت اعلام شه ولی بازار میاد پایین. بحث باید رومر سلد فکت ویدیو دارم ازش تو اینستا، عکس ترامپ روشه فکر میکنم، خرید شایعه فروش واقعیت. ببین اینا بحثاییه که برای هیجان خرد جمعیه، برای واریانسه. اینا میشه سوداگری. درسته؟ بچه تو ترید ما حد ضرر داریم، یعنی یک جایی رو به عنوان خروج شکست خورده از پوزیشن در نظر میگیریم. درسته؟ اینجا من لیوریج میخوام تا بهتر بتونم استفاده بکنم. یه چیزی بگم، بعضیا سال هاست اینو میگن، آره لیوریج رو ساختن که نمیدونم ما ضرر کنیم. این حرف خیلی حرف چرت و پرتیه. اولا در نگاه خیلی ساده، بعدش میرم وارد علمی میشم بهتون ثابت میکنم اینطوری نیست. اولا یه چیزی مثل این میمونه من بگم آقا هر کی چاقو رو اختراع کرده باعث کشتار بشریت شده. نه، چاقو تو آشپزخونه هم هست. شما میری باشه آدم میکشی؟ نه، میتونی با همون چاقو هم بری آدم بکشی، بعضی‌ها میکشن. پس این اصلا یه حرف مسخره ایه دیگه. این حرف کسی که این حرفو میزنه یعنی داره میگه آقا من خودمو نمیتونم کنترل کنم. آقا دیگه مشکل از توئه، پس ما به تو مواد مخدرم بدیم میخوای بکشی، چاقو هم بدیم میخوای یکی رو بکشی. این که هیچ. اما بذارید حالا علمیشو بهتون بگم. بچه‌ها لیوریج میدونید چیه؟ لیوریج میگه، بذارید مثال بازاری بزنم. شما نماینده فروش محصولات لوازم خانگی LG مثلا، همینایی که هستن تو بازار. ببین شرکت LG میدونه که شما اگر ازش داری یخچال میخری، نمیخوای این یخچال رو ببری گوشه خونت استفاده کنی، که میخوای بفروشیش، میخوای روش سوداگری کنی. درسته؟ شما قصد استفادهش رو نداری. میاد اینجا بهت مارجین میده دیگه، مگه اونا هم لیوریج ندارن؟ میگه آقا تو شرکت پیشش 1 میلیارد پول بذار، 10 میلیارد بهت جنس میده، 10 میلیارد بهت یخچال و تلویزیون و اینا بده، تو بفروش، پول شرکت هم بعدش با همون 1 میلیارد میچرخه. درسته؟ پس اینه داستان لیوریج. و ما در سوداگری لیوریج داریم، چون در سوداگری قرار نیست استفاده کننده یا شریک در سود اون کالا باشیم. شما وقتی سهام اپل رو بخوای بخری، نگهداری، شیر هولدر باشی، بگی سود سهامش رو میخوام یا میخوام انقدر سهامش رو بخرم که در رأیگیری شرکت کنم، خب اینو هیچ جای دنیا با لیوریج بهت نمیفروشن که، خودشو داری میخری. ولی وقتی شما میگی آقا من سهام اپل رو میخوام، با هیچ چیزم کار ندارم، به نظر من یه بالا میزنه، این میشه سوداگری دیگه. پس اینجا لیوریج میگیری. پس لیوریج داریم تا بتونیم بهتر استفاده بکنیم. و نکته مهم در ترید، ریسک ما قابل کنترله، به شدت هم قابل کنترله. البته موضوعی هم حالا از ریسک بازار جداست. مثلا یه بازاری مثل بازار ایران حالا به دلایلی یه سری ریسکای ذاتی داره، اونا قابل کنترل نیست، ریسک اون بازار است، ربطی ما هم نداره. مثلا میخری صف میشه، میخری بسته میشه، میره مجمع باز نمیشه، گپ بزرگ داره یا تعدیل میشه. خب پس
اون جداست. ولی ریسک کاری که داری میکنی در سوداگری اتفاقا دقیق قابل کنترله. درسته؟ این از آقا یه سوال. یکی از چیزایی که برای ما مهمه میگیم سوداگرا باید رو CFD کار کنن چیه؟ اینکه میتونیم روش لورج داشته باشیم دیگه، چون میخوایم سوداگری کنیم، خرید و فروش کنیم. خب ما این لورج رو که داریم. WM مارکت لورج زیاد میده، واقعی هم میده، چون بعضیا هستن لورج رو میدن اما اون استاپ آوت لول شما رو هم میبرن بالا، یعنی عملا انگار الکیه یا مارجیناتون رو زیاد میکنن. خب چون این اتفاق تو WM مارکت نمیفته. حالا میخوام چی بگم؟ لورجتون جدا، WM مارکت 20% هم کردیت میده به شما. یعنی اگه مثلا $10,000 داری، جدای از لورجی که داری، با $12,000 میتونی معامله بکنی. دیگه چی میخوایم؟ از این بهتر. بریم سراغ سرمایه گذاری کوتاه مدت. بچه سرمایه گذاری کوتاه مدت هدفش گرفتن واقعیته. مثلا الان مثلا من اومدم دلار رو تحلیل کردم یا حتی چیزایی که در مورد بیت کوین میگم، من روی اینا زیاد معتقد به سوداگری نیستم. من روی اینا سرمایه‌گذاری کوتاه مدت دارم نگاه میکنم. خب واقعیتی در مورد کشور ایران هم از نظر اقتصادی، هم از نظر سیاسی، هم از نظر فرهنگ کلی وجود داره. من اون واقعیت رو میبینم، میگم دلار میره بالا. هیجانی اینجا وجود نداره. یعنی وجود داره ها، من اونو نگاه نمیکنم چون اشتباه غلط میشه. باز توی یه جایی دارم این چیز اشتباه رو میبینم. درسته؟ پس سرمایه گذاری کوتاه مدت هدفش گرفتن واقعیته، نه اون هیجانه. تو سرمایه گذاری کوتاه مدته که اگه یه خبری میاد پارامتراش مهمه، نه واکنش اولیه یه خرد جمعی به اون خبر. باید رومر سلد افکت دیگه در سرمایه گذاری کوتاه مدت معنی نداره. در سرمایه گذاری کوتاه مدته که شما میای میگی ارزش بازاری با ارزش واقعی یک چیز میتونه متفاوت باشه. در سرمایه گذاری کوتاه مدته که حباب میتونه معنی پیدا بکنه. درسته؟ از نظر متون و دکترین اقتصاد اصلا دارم میگم. بحثم یه ذره راستش چون اصلا فراتر از ترید، خیلی علمی تر داریم دکترین اقتصاد رو درس نگاه میکنیم. این از این. میگم به طور مثال گفتم در مورد دلار گفتم یا بیت کوین، بالاخره یک موجودیت مهم در دنیاست دیگه. البته ما در بحث سرمایه گذاری کوتاه مدت یه ذره از ابزارهای ترید میتونیم استفاده کنیم، نه از سیستم تریدا، اون سیستمی که باهاش ترید میکنی رو بیای برداری ببینی، نه از ابزار کلی میتونی استفاده بکنی، یه ذره نقاط ورودت رو دقیق تر بکنی. حالا چرا دقیق تر بکنی؟ اولا تو سرمایه گذاری کوتاه مدت هم ریسک ما قابل کنترله. خب نه به شکل ترید، یه ذره اصلا مدل کنترل ریسکش فرق داره. شما در کنترل ریسک یه تعداد تریدی داری، یه تعداد سرباز داری، یه امکاناتی رو به همه اینا میدی و ماحصل میگیری. تو سرمایه گذاری کوتاه مدت اینجوری نیست. داستان رو کنترل ریسک سر پولیه که میذاری. یه چیزی یادتون باشه بچه‌ها، ما تو سرمایه گذاری کوتاه مدت عملا فول مارجین واردش میشیم. خب شما در ترید همیشه لورج هم میگیری، یه بخشی میری تو اون، ولی اینجوری نیست. اینجا عملا شما فول مارجینی. حتی اگه پولتو تقسیم کنی باز اون مفهوم فول مارجینی توش وجود داره، تو هر کدوم هم تقسیم. حالا اینجا هم ریسک ما قابل کنترله. من میتونم اندازه اینو مقیاس پذیره. مثل ترید. یه نکته، سرمایه گذاری کوتاه مدت حد ضرر نداره. پس چیکار میکنیم؟ دیدگاه درست سرمایه گذاری کوتاه مدت اینه که شما وقتی میخوای یه چیزی رو بخری باید وایسی به کف معنادار برسه. کف بچه‌ها منظورم حمایت مقاومت نیست، نه. ببین این که من میام میگم طلای جهانی رو بیایم ازش بیرون، بعد همه میگن یه بالا دیگه میزنیم، میگن با به من چه، من اونو نمیگیرم. چون ترید که روش نمیکنم اینجا بای بگیرم، اینجا حد ضرر بذارم، مثلا این تومن بذارم داخلش، فول مارجین واردش شدم. خب این دیگه تو کفش نیست. وقتی حد ضرر نشده به درد من نمیخوره. من یه جایی مثلا بیت کوین با توجه به موجودیتی که در امروز داره، یه شت کوین اینو نداره، برای همین یه کسی که واقعی حرفه‌ای از شت کوین نمیخره. خب اینا برای بچه بازیه.
خب این بیت کوین یه ارزشی داره. مثال دارم میگم، بیت کوین با این جایگاهی که پیدا کرده در مبادلات، مثال بیت کوین رو میگم، من میخوام درک. خب مثال زیر 30-40 هزار دلار برای چی باید دیگه بیاد؟ اگه بیاد یه سایز برمیگرده. خب مثال دارم میگم. پس این میشه کفش، پس من با اونجا بخرمش. حالا این عددش عوض میشه. یه زمانی بیت کوین 50,000 دلاری 20,000 دلار 30,000 دلار بود اون کفش. الان که 100,000 دلاره یه عدده، بعدن مثلا ان تومن بشه یه عدده. پس من اینجا حد ضرر ندارم، باید در کف معنادار بخرمش که دیگه بگم از این پایینتر منطقی نیست بهش فکر کنم که میتونه بره. البته خیلی نقطه زنی حالا منظورم نیست، کلی دارم میگم. بذارید باز یه مثال بزنم. دیشب مثالشو برای کسی میزدم، یکی از دانشجوها. شما فرض بکن تهران آبش تموم شه، جنگم بشه، چه میدونم اصلا بمب اتم هم بخوره توش، آلودگی رادیواکتیو هم پیدا بکنه، دیگه این بدتر که نداره، اصلا خالی از سکنه میشه اینجوری دیگه. مثال قیمت خونه هاش افت میکنه ولی صفر نمیشه. یه ملکی که الان 200 میلیارد در ایران، یا آپارتمان 200 تومانی در ایران الان هست، در اون حالت دیگه چه میدونم حداقل میشه 10 تومن 15 تومن دیگه، 10 میلیارد 20 میلیارد، از 200 میلیارد شده 10 میلیارد دیگه. یه کف اینجوری داره. درسته؟ پس این حواستون باشه که منظورم از کف اینه. بچه اینجا ما لیوریج نداریم. اینجا این افرادی که میرن با اهرم در کریپتو معامله میکنن غلط. ذات اون بازار به این نمیخوره. به چه علت؟ کریپتو، ببین من وقتی ترید میکنم یک بازار میخوام که متمرکز باشه، یک شروع و پایان مشخص داشته باشه. 24/7 همه چی بالا پایین میشه، به درد سوداگری نمیخوره. انرژی باید در یک جای مشخص، مثلا داو جونز و نزدک جای مشخص انرژی رها میشه. درسته؟ پس بچه یادتون باشه ما در سرمایه‌گذاری کوتاه مدت برای همین لیوریج نداریم. من همیشه چه در مورد دلار چه در مورد بیت کوین اینها چیزایی که صحبت کردم اینجا هیچ وقت معتقد به استفاده از لیوریج نیستم و گفتم هم که فول مارجینی. درسته؟ این از این. بریم سراغ سرمایه‌گذاری بلند مدت. این چیه؟ فرقش با کوتاه مدت چیه؟ هدف سرمایه‌گذاری بلند مدت تولید ارزش افزوده است. نه واقعیت نه هیجان. تولید ارزش افزوده است. چیزی رو قرار خلق بکنی، یک ارزشی قرار خلق بشه. درسته؟ حالا یا شما خلقش میکنی یا در خلق اون سهیم. مثل احداث شغل، مثل شراکت در سود یه سهام. خب یعنی به فکر بالپایین شدن خودش نباشه. اینجا داستان چی میشه؟ اینجا کلا داستان عوض میشه، خیلی دیگه عوض میشه. اینجا شما رقابت داری. شما در سرمایه‌گذاری کوتاه مدت ترید رقابت نداری. کسی رقیب شما نیست تو بازار واقعا. اینجا رقابت داری. اینجا بیزینس پلن و مدل درآمدی و اینا داری. ریسکش به اون شکل قابل کنترل نیست. ریسکش 0 و 1. ببین شما الان میخوای بری یه رستوران بزنی. خب نمیتونی بگی که من چون میترسم با 100 میلیون برم این کارو بکنم، که یه مینیمومی داره. میگی میخوام برم ساختمون بسازم. نمیتونی بگی خب من حالا با 500 میلیون بسازم. نه، مینیمم داره. باید 300 میلیارد پول بذاری. برای همین ریسکش 0 و 1. مقیاس پذیر نیست. این است. کلیتش اینه. امیدوارم منظورم رسونده باشم. دو تا نکته بگم خیلی مهمه. تموم نشده نرید. دو تا نکتهش مهمه. اولا بعدش میخوام در مورد جورج سوروس وارن بافت صحبت بکنم، مثال بزنم براتون. ولی اینو بگم، گفتم که اینا ربطی به زمان نداره. امکان داره یک کسی سرمایه‌گذاری کوتاه مدتش از نظر زمانی از سرمایه‌گذاری بلند مدت یکی دیگه بیشتر طول بکشه. پس اینا ربطی به زمان نداره. اینو بگم و بریم. وارن بافت و جورج سوروس، چون باز توی این محتوای چرت و پرت اینستاگرام که هرچی بی سواده که فقط بلاگری و علم اینستا داره میاد پیجو میاره بالا، چون خوش واقعا یه علم دیگه. حالا نمیخوام وارد اون بشم، قرعه اونو بزنم، ولی همه چی میگن صحبت‌های وارن بافت رو میارن رپ میدن به ترید و نمیدونم چیکار میکنن و اینا، یا چارلی مانگر دوستش و اینا، یا امثال کسای دیگه. بچه‌ها وارن بافت سرمایه‌گذار بود، تریدر نبود. درسته؟ اصلا سودایی که جورج سوروس تریدر بود. سودایی که جورج سوروس کرده وارن بافت تو خوابش هم نمیدید.
ببین مثلا جورج سوروس در یک روز کاری کردش که اقتصاد انگلیس به چالش کشیده شد. همتون میدونید دیگه، برید سرچ کنید میاره براتون. خب چه سودی بود؟ وارن بافت سال 20% سود کرده طبق آمار. بحث نیست کدوم خوبه کدوم بده ها، اصلا فرق داره. درسته؟ من حالا گفتم یه مثال بزنم. بعد جالبه ها، بچه‌ها جورج سوروس وارن بافت تقریبا توی دانشگاه بودن، یه استاد داشتن. کتابای گراهام که بیس بحث تحلیل بنیادی و مدیریت مالیه مال گراهام بود، اون موقع استاد اینها بود و گراهام معتقد به ارزش واقعی و ارزش دفتری بود دیگه. و جالبه که خب وارن بافت با اون دیدگاه اوکی بود. جورج سوروس خودش میگه که اصلا در دانشگاه شروع میکنه مخالفت با گراهام که چیزی که تو میگی اصلا اشتباهه، قیمت همان چیزیه که هست. یعنی چی؟ که این قیمتی که هست من قبول ندارم. دیدگاه فرق داره. و چون این تریدر بوده، این سوداگر بوده، اون سرمایه گذار بوده. اصلا داستانشون هم جالبه. جورج سوروس ملکه هج فانداست. حالا پلیلیستش رو ببینید. اولین هج فاند موفق دنیا رو جورج سوروس تأسیس کرده. قبلش هم میشد تأسیس کرد، کسی توش موفق نمیشد. بعدش مد شد، راحت شد. وارن بافت هج فاند نداشته. این اواخر رو ولش کنید قبلو میگم. به تازگی هم که گویا بازنشسته شد یا استعفا داد از برکشایر هاتاوی. و خلاصه که مدل اینها رو درک بکنید. مثلا جورج سوروس هیچ وقت مدیر عامل یه شرکتی مثل برکشایر نبوده. درسته؟ یا مثلا وارن بافت داستانی داره با کوکاکولا و شرکت‌های دیگه. خب اون کار رو جورج سوروس نکرد. بس خوب و بدی نیست، میگم اصلا تفاوت داره. همین، امیدوارم منظورم رسیده باشه. روز و شبتون بخیر. لایک کنید، اشتراک گذاری کنید، اینتراکشن داشته باشید و خداحافظ.